سلامتی. زمان کجا ای دلبر و دلدار من، ای تو مه شب‌های من، آرامش جانم شدی، خاکستر و آتش شدم. چه سرعی آماده چه کارا میکنی؟ همیشه اینجور زن نگاه بگو فقط نیام
راه نیست همون چی دی من میرم خوبی سلامتی برم یادت نره دو کیلو قاچ تا 50 دو کیلو تا 50 3 کیلو 75 2 کیلو تا 50 بیا Pikachu. زمان کجا میری زمان
موبایلم رو شکرم نمیدونم دوستم از این رو سر تو آزاد افتادم من بر زمین افتاده بر دف میزنم ای دلبر و دلدار من ای تو مه شب‌های من آرامش جانم شدی خاکستر و آتش شدم با سوز دل با سوز ساز دف میزنم هیچ کس از حال ما پرسید نه هیچ کس احوال ما را دید نه هیچ کس اشکی برای ما نره هر که با